آهای بدجنس، میخواستی من با پدرت ازدواج کنم؟ خجالت نمیکشی؟ ببخشید. عذرخواهیم کرد. راستی ایشون نمیتونه ازدواج کنه. هر وقت مامانه ببخشه بعد ازدواج میکنه. خب اگه مامانتو ببخشه دیگه برای چی باید با یکی دیگه ازدواج کنه؟ شما متوجه نمیشی. میگه وقتی مامانتو فراموش کنم یعنی که اونو بخشیدمش. اون نمیتونه مامانمو فراموش کنه. شما با یکی دیگه ازدواج کنین. خب تنها نشسته بود، منم گفتم ازش بپرسم. چرا؟ خب دانش آموزمه. یعنی همین یه دانش آموزو داری؟ چرا فقط حرف اونو میزنی؟ باشه اعتراف میکنم چون دوستش دارم. برو بابا. برو بابا دیگه چیه؟ تو باباشو هم دوست داری. یه چیزی درونت هست که داره تو رو سمت اون جذب میکنه. تو عقلت سر جاشه؟ در واقع تو داری الان قضیه دل و به عقل ربط میدی. اشتباه میکنی. به نفعت نیست. شما؟ سلام عرض شد. سلام. بفرمایید. میدونید برای چی اومده؟ بفرمایید. اگه بشنوید ناراحت میشی. از کجا میدونید؟ برای اینکه اینطوری حس میکنی. اول میخواستم همین که دیدمتون بگم ولی نتونست. یعنی روم نشد. شما بگید. ناراحت شدم میگم ناراحت نشدم. گفتین که چای بیارن. خب کی میارن ها؟ بفرمایید جناب. چای حاضره. دیدم دارید یواشکی به حرفام گوش میدی. شما هم بشینید. جلوی شما صحبت میکنم. خب اومده بودم به هانیه بگم با هم ازدواج کنم. یه لحظه ناراحت نشی. فقط اومدم بگم ولی نگفتم که. دم در که رسیدم نظرم عوض شد. حس کردم دارم از مهوش انتقام میگیرم. البته میخوام انتقام بگیرم. اینم میدونم که اگه خبر ازدواجم رو بشنوه خیلی حرص میخوره، چون نتونست با دوست پسرش ازدواج کنه. برای همین خیلی حرص میخوره. از اون طرف پول دارم که شدم. دارید گوش میدید دیگه. برای همین نظرم عوض شد. حس کردم دارم ازتون استفاده میکنم. چی؟ یعنی فکر کردم اگه شما قبول کنید یعنی دارم برای انتقام گیری ازتون استفاده میکنم. ببخشید بلد نیستم خوب حرف بزنم. تو مدرسه هم برای لج در آوردن میگفتم اونی که برای شما خاطر است برای ما آرزوه.